خب دوستان، برگردیم به همون مثالی که در ارتباط بحث کلاسرها و تارگت های استاندارد و قیمتی و زمانی براتون زدم. در اینجا برای اینکه شما به خوبی متوجه بشید که تارگت استاندارد و تارگت ماکسیموم تفکیکش به چه صورت هست، از رنگ آبی برای تارگت استاندارد و از رنگ قرمز برای نسبت های ماکسیموم استفاده کردم. همونطور که دیدید بعد از ریزشی که به صورت یک سیکل 5 موجه شناسایی کرده بودیم، این انتظار رو داریم که در ادامه یک در واقع کارکشن اتفاق بیفته که این کارکشن فارغ از اینکه امواج درونیش به چه صورت هست، به لحاظ تارگت های استاندارد میبایستی در فاصله فیبوناچی ریتریسمنت های قیمتی 50 تا 62% به اتمام برسه. در این چارت شما مشاهده میکنید که نسبت 62% در واقع شکسته شده و به همین دلیل نسبت فیبوناچی ریتریسمنت 79% در واقع اون مرزی هست که به عنوان در واقع تارگت ماکسیموم برای این کارکشن ما در نظر میگیریم. بنابراین نسبت های 50% و 62% فیبوناچی ریتریسمنت ترند ما قبل کارکشن به عنوان تارگت های استاندارد و نسبت 79% فیبوناچی ریتریسمنت ترند ما قبل کارکشن به عنوان تارگت ماکسیموم در نظر گرفته میشه در بعد قیمت. و در بعد زمان هم به همین صورت بود، یعنی زمانی که ما ریتریسمنت های زمانی رو بر روی این موج ترند پیاده میکردیم، نسبت های 38% و 62% که با رنگ آبی نشون داده شده برای شما به عنوان تارگت استاندارد بود و اما در صورتی که نسبت 62% عبور کنه، در واقع نسبت ماکسیمومی که ما دیگه احتمال میدیم قیمت باید به اون واکنش نشون بده نسبت 100% فیبوناچی هست، نه 100% فیبوناچی ریتریسمنت زمانی که در اینجا با رنگ قرمز نشون داده شده. پس در حالت کلی فراموش نکنید که نسبت های 50، 62 و 79% در بعد قیمت و نسبت های 38، 62 و 100% در بعد زمان نسبت های ریتریسمنت مهم من هستند برای شناسایی انتهای کارکشن ها که در این میان نسبت های 50 و 62% در بعد قیمت و 38 و 62% در بعد زمان به اسم در واقع نسبت ها و کلاستر در واقع استاندارد معروف است و نسبت های 79% در بعد قیمت و نسبت 100% فیبوناچی ریتریسمنت زمانی در بعد زمان به اسم تارگت های ماکسیموم در واقع معروف هستند. اما شما به هر حال به عنوان یک تریدر LUT در واقع اگر موج کارکشن شما فاقد یک ساختار باشه، میتونید از این روش استفاده کنید و چون موج کارکشن ساختار نداره در واقع نمیتونید اون کلاستر رو تدقیق کنید. اما اگر خاطرتون باشه من صحبت کردم که بهترین نوع کارکشن های ABC هست و گفتیم که کارکشن های ABC اهمیتش بسیار زیاده و شما از ویدیوی بعدی متوجه خواهید شد که چرا وقتی میگیم کارکشن های ABC مهم هستند و اهمیت دارن برای یک تریدر، دلیل اصلی اون چی هستش. همونطور که شما در این چارت میبینید، اگر چارت فاقد ساختار باشه، حالا با فرض اینکه این ساختار درونی شناسایی نشده، به هر حال شما میتونید احتمال بدید که قیمت از 22 آگوست تا 24 دسامبر در هر محدوده زمانی در کلاستر استاندارد و کلاستر ماکسیموم واکنش نشون بده و به همین دلیل در بعد قیمت هم به همین صورت از قیمت 1.35 تا قیمت 1.44 میتونید انتظار داشته باشید که قیمت واکنش نشون بده. خب آیا واقعا این به تنهایی کفایت میکنه؟ علیرغم اینکه شما بر همین مبنا هم میتونید وارد بازار شید، چون که شما یک بعد چهارمی دارید به اسم بعد مومنتوم که ورود شما به بازار نشون میده، و یا اینکه بر اساس روش شکست سوینگ فرعی در واقع میتونید وارد بازار بشین. اما به هر حال این کلاسترهای زمانی و کلاسترهای قیمتی این قابلیت رو داره که دقیق تر بشه و با دقت بیشتری معین بشه. چه زمانی این احتمال وجود داره؟ زمانی که در موج کارکشن هم ساختار درونی داشته باشم و معروف ترین ساختار درونی که در یک موج کارکشن دارم چه ساختاریه؟ یک ساختار ABC. پس اگر من بتونم در واقع یک سری تکنیک هایی رو هم بر روی ساختار درونی موج ABC خودم پیاده کنم، میتونم این کلاسترهای استاندارد و ماکسیموم قیمتی و زمانی رو که برای انتهای کارکشن ها در نظر میگیرم دقیق تر کنم و انتهای امواج رو راحت تر شناسایی کنم. در واقع
بحثی که در ادامه خواهیم داشت همین هست که حالا که یاد گرفتیم که تارگت های استاندارد و زمانی برای انتهای کارکشن ها به صورت کلی، فارغ از اینکه اون کارکشن ABC یا کامپلکس یا هر نوع کارکشنی باشه که اصلا فاقد ساختار باشه، به چه صورت تعیین میشه. حالا اگر کارکشن من دارای یک ساختار ایدئال مثل یک موج ABC باشه، در این صورت من انتهاش رو باید به چه صورت تعیین کنم و خواهید دید که دقیقاً به همین دلیل تدقیق بیشتر کلاستر که ما صحبت میکنیم که انتهای امواج ABC به لحاظ قیمتی و به لحاظ زمانی بسیار بسیار قابل پیش بینی هستن، چرا که اون کلاسترها بسیار دقیق و باریک و کوچیک میشه و شما میتونید با احتمال بسیار بالایی دقیقاً تعیین کنید که انتهای اون موج کارکشن در کجا به اتمام خواهد رسید.